دوستا و قمای گل سلام. نارمالی دوستا از ما گله مونه که ویدیو از ما دور دراز است و ما مختصر ویدیو جور راونم خوینیم یک مختصر ویدیو امیر که ما میخوایم جور کنیم. خب برای ازی که ویدیو دور دراز نشه ما تیز مگم ما من ازی ویدیو میخوایم دوباره پرکتیکل ویزدم گپ دیم یا ورد زبان فارسی مو شاید بگی حکمت کاربردی. خب که مثلا یک ویزدمی که خالی گپ نباشه، مثلا واقعا عملی باشه. خب بس من از خاطر میخواستم که یک چند مثالای عملی رو بدم. خب شاید شما شنیده باشین چرا که دوباره ازی کلو گپ زده میشه که ابراهام لینکن یک از صدر امریکا بود که در دور زو سیویل وار شد. خودشم خبر است نورت امریکا قد ساوت امریکا کست جنگ کردن. خب بعض اوقات بعض جنرالایزو کست بعض کارایی که میکردن یا بعض دیسیژنزی که میگرفتن یا بعض سیاستدانا که میکردن ابراهام لینکن کست بسیار سوختم شد نه بسیار زیاد که قارش میومد که یاری چری تر کده بایدی تر نمیکد ای تر میکد بازو چیکار میکرد که خط لکایم کرد. خودشم زمان دیگه دور ایمیل نبود و دور فون نبود. مردم کست خط لکایم کرد بازو کست یک دن خط لکایم کرد و منی زو خط کستنه بسیار مو قار خور کسته ام گبای دیل خور ام سوختگی خور دازرگی مو سوختگی مو دیگه ام قار خم سوختگی خور ولی خط لکایم کرد بسیار خط خشین کسته لکایم کرد. وقتی که خط ختم شد بزور کسته میگرفت منی درورز کسته یا دمنی داخلی تیبل کسته منی زو کسته میشت. خب یعنی اور چیکار میکرد او خط را رینم کرد و صبر میکرد صبح یک دنه خدی نو لکایم کرد. خدی نو لکایم کرد چرکی دو غول فاصله مات دو تم کی یگو خبره که دشی مای یا خط که دشی میرسه که دو بلیزو که قارش مادت بلیزو که سوختشتت خد لکاینه گبی دل بلیزو گفتت ولیکن او خد رینم نه د غول فاصله ما شاو فاصله سوب که دوباره خط لکاینه مونه قد کام قد زینی آرام قد زینی چیزه کست لکاینه تاوت امریکاست تارت پروسیس هم کست لکایی که شده بهتر بزنزو خاطر نرمتر بهتر افکتیو کسته دیگه اینالی مثلا یک ایر کسته تو گفته میتن حکمت کاربردی یا مثلا کست یک پرکتیکل ویزدم ما خالی دنوان یک مثال چه میدم که مثلا اگر گوتی ام گوگا بلی آدم سختی آدم نیچرلی دیگه ما خاص طور پر که جوان بودم تعرضم قصبیر خونش ده لیکن نو جوانی که ما بودی زیاد سختم شدم بعض اوقات سختم شدم باز ما کسته امو تیم کسته چیزام کردن ریاکشنی که بسیار بد عیب است. خب نه البته کم تایم گرفته که مطلب سولوشنی یا لکست حکمت کاربردی کست زیاد استفاده نم thanks to امریکا گفته یکی سی که امریکا مر یاد میاد داده که مثلا بله قارخ کست قابو چیزه کسته از امریکا یا کسته ما زیادتر یاد کردم ابزرویشن که برای از طرف از نکردم آدم های شرکت ما درو منیش کسته گپ نیستم. خب یک مثال دیگه حکمت کاربردی کسته ما برایشم کسته بیدم او رو کسته شما اوش کردین دیگه. شما یک جمع خبر بدین که استیو جابز که مثلا ایپل را خود تو گفته نمیتونی که مثلا فاوندرش گفته میتونی به هر حال ما د قصه زو کسته نمارم شما اوش کرده نمیشه کسته یک شرطی سیاه کسته میشه مشه در هر جایی که میرفت یک شرطی سیاه که اور ترتل نیکه مگه که مثلا شرط کسته تین گلون چرم کسته پوتم کرد دیگه او کسته فیشنیبل جو شد. یک زمان شما وش کردن که مارک زوکربرگ هم استایل انظور کسته کرد ساده یک تی شرت پوشتم یا لمی زیادتی تیما کسته شما وش منه بغیر از اینکه مثلا نگو آفیشیل جگه مثلا مثل که وایت هاوس و جای امور خو مجبور سوت بوت کنه نه مطابق از خود خاص پروتکل داره لیکن عام جای کسته شما وش منه زیادتی تیم قد تی شرت کسته امور مثلا نینی یک تایپ ترادیشن کسته جوش یا فر مثال ازی چیزه کسته یک کمپانی دیگه که مثلا منیز ما نامی چیزیشی د است د زبان است مطلب کسته د دماغ مست کسته د ذهن می کسته درون مایه چیزر کسته جور منه می گرافیک کاردز کی مطلب جور منه چیپ والا کسته درو جور منه و بسیار کسته زیاد منی امریکا چه کمپانیش کسته بال رفته یک ایژین تایپ چیزه کسته داره ما و زیاد رفته نامش کسته است نامش د زبان نمای به هر حال ورش کده او زیادتر کسته میشه یک دونه جکیتی لیدری سیاه والا کسته میشه د جانچی در جایی که مورم یک چیزی کسته موشه. خب منیزی کسته یک حکمت کاربردی داره این مثلا یک پرکتیکل ویزدم منیزی داره. پرکتیکل ویزدم چیز است چرا که آدم از بس که کلو ذهنی کار منه ذهن از نام مصروف است از بس که کلو پلانینگ کردنیه کلو دوباره کلو مسائل سوچ کردنیه چیزه کردنیه
و زمزو خاطر دماغ از نه فیتیک داره، مندگی داره، خب اگزاست میشه. بزنالی امزو خاطر اونام که یار ما کسته هر چقدر کی مسائلی که ما مطلب کمتر باشه که ما درباره زو سوچ کردنی باشم، دیسیژن گرفتاری باشم، فیصله کردنی باشم، من مقصد کلو تایم ملاوم شه که ما دماغ از ما کسته ریلکس شونه و تایم ریلکسیشن ملاوم شونه. چرا که تو مسلسل سوچ خود دماغ تم مندگی داره، بیشک تو جسمانی منده نی لیکن منتل فیتیک که تو داره بزم قدرتی سوچ کدوی عمیق تو را و قدرتی فیصله گرفتار کسته کم منه اوور تایم کسته. بزمزو خاطر اونا مگه خود یعنی کالا پوشیدو خود هم خبر هستین که تو انتخاب کنی یار ما چی رنگ کالا بوشم، ده اینجی رفتنیم، ده اونجی رفتنیم، ده اینجی رفتنی استیم، خویم یک دیسیژن است. کالا انتخاب کردو، خریدو، رست کدو، پوشیدو، خوب معلوم موشه نموشه، این کست یک دیسیژن. بزمزو خاطر اونا مگه این زیاد امپورتنت نه، کالا امپورتنت نه. هم مور یک تی شرت کسته موبشی و خاص طور پر اگر تو یا میشه یکی کالا موبشی، یکی کالر کسته موبشی. و کسته چیکار نکم دیسیژن فیتیک کسته کم منه. یک چیز را کم تو دوباره زیاد فیصله کردنی. یک ساده کالا بتو برند که جو شما برای کالا برای کار کسته مردم مختلف کلر ما درنگ یک کالای سیاه ساده همیشه کسته انتخابون یک کلر یک چیز مسلسل اون چیکار برای کار رفتو تیار شدو آسان تر نه برای تو و تمامی خبر که تو میشه زیاده چیز داره آوتفیت داره و تو چیکار میشه که برای تو آسان نه. خب بس زندگی تو کافی کسته آسان یک چیز است که خالی نیست که ما مطلب گوش کداشیم اون کسته پرکتیکالی کسته بلیشی عملم کسته بلیش کدام. خب یک چیزی دیگه مثلا که مثلا بسیار پرکتیکال کسته دمانی ساینس کسته استفاده میشه. اگر چه مطلب بوره نرمال آدم ها کسته اوکم ریزر میگن درام یک فلسفر است، لیکن ما خود از ما ذاتی کسته ایره از پروفسور از خود یاد گرفتم. اون پروفسور که تو امو ریسرچ استور چیزی که منه اور کسته ما ادوایزر میگه نه ریسرچ ادوایزر کسته اور ما از ریسرچ ادوایزر کردم. ریسرچ ادوایزر نو کسته اور کم ریزر کسته نم گفت نام از فلسفر نم گفت بلکه ور دمانی ساینس میگه پارسیمنی. یعنی اون گفت چیزا مثلا یار اگر تو میخوای یگو چیز رو اکسپلین کنی یا درباره یگو چیز کسته تو سوچ کنی یا تو میخوای یگو فیصله کنی کوشش کنو که تمام ساده ترین شرکت انتخاب کنی. منی ساینس هم مترسته که مگر اگر گو چیز رو تو میخواید تگرم خاطر شما وشنین فرموله منی فیزیکس کی مایه وشنین منی یک لاین مثلا از اینشتین خودم خبرم تامی خبر دیگه ای از ایکوال تو ام سی اسکوئر که شما درو گپ شما میزنید چقدر مطلب ساده فول یک کائنات تو خود اکسپلین قد چندنه ساده چیزه کسته و قدر ساده ایکویشن کسته من فول اوور سیمپلیفاید نی. بس امروز خاطر وقتی که ما تیسیس هم کلی کایم کردم پروفسورز ما کسته بار کسته ما رو گفتم ریسرچ ادوایزر کسته کوشش کنو که ساده کنی. ما که مرفت میگفت بور سر رو لکای کو مالک کایم کن دیگام ساده کوش دیگام ساده کو دیگام ساده کو ری رایت مو فول بخی فول مندم شدم گفت نه هر چقدر که ساده تر سیمپل شورتر ام کسته برای تو بهتر است. چرکی مطلب چیزی ساینس یعنی بلیمزی کارمونه بزنالی خوب پرکتیکالیتیزی کسته دما بین چیز است. اینال مثلا مو کسته امانی عام زندگی خطوی الک مثلا ما کسته برای کلان کمپانیار کسته درو گپ شیم ام یعلم که مثلا کلان تکنولوژی کمپانیا کی ماینه مثلا مردم مگه خو مختلف ایده کسته پیش تو یک میتینگ نه مگه یار مو خو میخوای برای کدام پروژه کار کنی مردم کسته مختلف ایده که منیزو پیش نه مگه یار مو باید یک گوتر ایده از منیز نه کسته ساده ترین ایده کسته مو انتخاب منی لیکن و ساده کی بود خو بازار کس بلش کار نه بس تو خو بیزنس مدل سو ناکام شو خو نمیشه نه مگه است تمام ساده ترین ایده است تمام ساده ترین خیال که تمامی میتونه دوبارهش سوچ کنه تمامی اور کس بفهمه او قدر ساده لیکن بلیزو عمل کدوش سخت باشه. برای عمل کدوش زیاد انرژی بخواد، زیاد تایم بخواد، زیاد وسایل بخواد، زیاد ریسورسز بخواد. تو گپ ساده ایده ساده تمامی مفهمه تمامی خبره تمامی دوباره سوچ میتونه لیکن تمامی خو قز این تمامی قز انرژی دادن میتونه تمامی قز وقت دادن میتونه تمامی قز ریسورسز انداختن میتونه تمامی قز تالنت بنیزو انداختن میتونه. امزو خاطر اونو چیز شکست سخت داره بزنم خو مو تالنت هم داره مو پیسه هم داره مو بلیزو حاضر است وقت هم بدی مو حاضر است که بلیزو زیادتر تایم بدی چیزای خور بندختی صبر کنی تا که میچورش نه بلیز مو کست ریترن ما. بس منی عملی زندگی هم کسته نه اینمی ترسته که مثلا هر چیزی که
तो बड़े सादा तरीन ख्यालात रखी तो बनिश मिकरी लेकिन बरेजू कस्ता टाइम ज़्यादा बिखाए एनर्जी ज़्यादा बिखाए स्किल ज़्यादा बिखाए चीज़ा कस्ता ज़्यादा बिखाए उना कस्ता कामयाब हमेशा कस्ता बनिजू चांस कामयाबी बनिजू ज़्यादा रचर की तूर आसानी خود تو خبری مفهمی دیگه آسانی مفهمه آسانی کست کمیونیکیت کست دواری کست موشه خب تایم شما نمیگم وعده کردم که ویدیو شورت باشه سه دانه مثال کست کافی است مثال هم زیاد میتونی بدی دوستا اگر شما هم میتر مثالای درین که مثلا کست شما در نظر شما او میتونه پرکتیکل ویزدم باشه یا اور کست مو بگی که چیز کسته کاربردی یگو کاربرد داشته باشه عملی کسته منی زندگی کسته باشه یک حکمت کاربردی باشه اگر شما مثالش خبر هستین در نظر شما منی کامنتس که سیکشن کسته لکایی کن تاکه ما استفاده کنی دیگه دوستام کسته از او استفاده کنه دوستا اگر روز تیم تو بنین روز شم خوش اگر شام تیم تو بنین شام شم خوش جان تشکر